خدا آخرین اتوبوس رفت. دیگر یگان اتوبوس به جای گفته‌تون نمی‌رود. لیکن آخر من باید فوراً روم. با من یگان راه نشان دهید. التماس. با ماشینی بارکش میروید؟ با هر چیزی که باشد میروم. فهمو. پس از 2 ساعت ماشین به راه میبراید. ها شد با راه همراه گیرید. تا به راه برآمدن ماشین انتظار خدا شاید. شما راضی باشد. انتظار میشوم. میآیم برفین. البته میآیم. فرا از ماشین زودتر فرا گفتم کنی به پیش زودتر فرا پیش گذر فرا راست ساز کشه خاموش التجا میکنم ما را رها کنید که روه. خائنان و دشمنانی ما یاری میدهید و باز زاری و التجا میکنید. دفشم این کار را نکنید. ما چطور راهمان را دوام بدهیم. خواهش میکنیم. خواهش میکنیم ما را رها کنید. فرزندان ما را انتظارند آخه. شما نترسید. چرا میکنم بودم؟ کشتم. بیچاره ها چی گناه داشتن برای که آنها این کارو کردن؟ آنها چی مقصد دارند نمیدونم. چرا اینقدر جبر میکنند؟ خدا به نصیبانشون صبر عطا کنند. چیکار بکنیم به غیر از برادر؟ به سربازان خبر دادن چاره دیگر نداره. البته راست میگویم. تا اونها نآیند رفته نمیتوانیم. چرخش رو هم باید عوض کنیم. مجبوریم که سربازان را انتظار سربازا شویم. میآیند. دخترم دیر شد. امشب در خانه من مهمان شد. سحر بر وقت میرویم. تشکر خاله جان. خدا از شما راضی باشد. از همه امان راضی باشد. برادر من میروم. دیگر در اینجا ماندن نمیتوانم. چون که طاقت دیدنی همه این رو ندارم. به خدا تا خانم کمی دیگر راه مانده است. پیاده میروم. بیا دخترم. تا آمدن آقای حامد یک چند مدت مهمانمان میشود. آدمان نو آمادن سینان. به من گوش کن. همه‌شان قسم یاد کردند. البته سینان قماندان. خب کنی با من بیا. گوش کن. در حال حجت هایی همه‌شان را عوض میکنی. فهما؟ مایل سینان. روا خوب شده کن. است. با من بیاید. من زن و فرزندانم را پزمان شدم قماندان. همچون یک جنگاور از این شهر می‌دارم. خزت سینان قماندان میآید. آها دختر و معلمه هم همین جایم. البته ایتین چیکار کردی؟ دو فلک روغن رو نیست کردیم سینا. نغز آفرین ایتین نغز. گوش کن حاضر به تو یک وظیفه دیگر میدیم. مرحمت سینا. به ده آبی کلان میروی. پدری معلمه آقای حامد را گرفته میاری. دخترش را برد و این دشمنی خونیش را به قتل رساند که ما هم از او خلاص شویم. فهما سینا. رو ایتین. سینان قماندان جنابی چیکار؟ سبا آمدن. در بیرون شما را انتظارم. شد فهما. تو رو من حاضر می آیم. فهما. کمان دکتر. همین که آقای حامد آمد از تو خلاص می شوم. زلال تو با کجا گریختنشان را خوب میدانی. بیزار کردی حامد. من هیچ چیز رو نمیدونم. دروغ نگوی زلال. پسرت دخترم را فریب داد. او را گریزاند. دختری من نباید همسری بلاد شود. نباید. آقای حامد بس کنید. آرام شوید.
آنها را به حالشان گذار حمید. دخترت بیمار است. بهترش فکری او را کن. холаи зилол рост мегӯянд аз интиқом даст кашед зайнабро фикр кунед зилол писарат аз ман халос намешавад ба шаҳр рафтам онҳоро меёбам بیهوده کوشش نکن حمید. آنها را دیگر یافته نمیتوانی. از تو نجات یافتند. این دفعه انتخابم رو میگیرم آقای رافع. فریب دادت را از بینیت میبرارم. چی گفت؟ چرا خونه امان آمدی؟ آقای حامد رو میجویم. حمید نیست؟ او در کجاست؟ یک گپ مهم دارم. او را باید ببینم. در کجا بودنش رو نمیدونم. رو از اینجا رو. میروم لیکن به نزد زلال میروم. به شوهردگاه خودش میفهمم. با اینا بکن. باز شرم نداشته به در خونه امان آمده است. خدای توبه. چه شد گله؟ چرا خود به خود گم میزنی؟ نهادی به ناموس آمده حمید را پرسید. به او گپی مهم داشته است. آن بیناموس چی گفت؟ وقتی که حمید نیستم به نزد زیلال میروم. به شوهرت خودش میفهمد گفت. دامادهایمان کجایند؟ اول گوید که نهاد چرا آمده است؟ شما با زیلال چه علاقه دارید؟ به من گوش کن. رفته کارت را کن. بسیار گم نزن. ای خدا. احمد. این آدم زیلال را هیچ روز نداد. хонук мехӯред холаи зилол биёед рафтем апай зилол اینجا بیایید. با شما یک گپی مهم دارم. خیلی مهم. ин мард кист холаҷон او را در کجای دیدم لیکن در کجا نمیدونم. رزیلی بیناموس باز به خانه من آمدی ها؟ از دختری آقای را برو دست کنید. اشترا زودتر. آبای زیلال. آبای زیلال. پیشاگی ها سوای زیاد. خبله. دبست را گیر. دبست را گیر. شما را شکنجه گیر سبره. میدادن. من کاری سری امید را میدانم. ӯ чиҳо мегӯяд холаи зилол عذاب و شکنجه گفت. قاتل پسر حمید گفت. اما چرا این خیل گفت نفهمیدم. نگذاشتم که گپ زنم. ба фикрам байни ӯ ва оғои рофе чӣ сире ҳаст راست میگویی. خیر میلش. تو از پس کارت شو майлаш دخترم. хола خیر خیر خیر. با خدا که سینان کاری خوب کردی. با آسانی از دکتر خلاص میشویم. عاقبت هر کسی که با ما بازی میکند همین است. گوش کن سینان. برای گفتن یک مسئله مهم اومدم. خودت میدانی که تشکیلات به انتخابات دقت جدی میدهد. میدانم جناب صبا. مشکلی زیاد داریم. دیگر کسی به ما همراه نمیشود. در دهه قرلی هم مشکلی برآمده است. رئیس حاضرش طرفدار تشکیلات است. لیکن یک کسی دیگر نامزدیش رو به رئیسی گذاشته. نامش محمد بوده. مردم دهه او را احترام میکرده است. از روی خبرها تشکیلات نیتی نیست کردن این دهه رو دارد. نخواد. این دهه به ما کمک میکند. نباید این کارو کنیم. به خدا سینان فرمان تشکیلات است. چه کار کردنت را خودت بهتر میدانی. فهمو چارش رو میبینیم. گوش کن غالب. رفته تمام معلومات رو درباره دهه قرلی گرفته بیار. خوب شده است سینا. از پس کار جناب صبا. قاتل بلال را میدونسته است. چرا این طور گفت؟ این آدم کیست؟ آخر نهاد است. نهادی چوپانی بشکیا. خدایا توبه. وقتی که سلیمان پسر حمید را کشته بود این چوپان همینجا بود. شاید چیزی رو میدوند و به من گفتن میخواست.
بیا برفین بیا. شما رو هم زحمت دادم. چه خیلی زحمتی خیلی نگوی. بذار دخترم. این پسرتون است. ها پسرم نامش مراد. چرا غمگین شدید؟ یا اینکه سلاح دار شدن از مردن بدتر. پسری من جوانی با عقل و خوش ذهن بود. را خواننده امام کردم. پسر خوب بود. مادر و پسر خوش و خرسندانه زندگی میکرده. لیکن سلاح داران پسرم را فریب داده بردند. این را از راه برآوردند. سینان قماندان تو را انتظار است. السلام علیکم. رزیل به کی میگویم؟ سینان قماندان تو را انتظارت گفتم. خیز از جایت. زودتر. پیشتر را. تشکیلات بیشتر در این منطقه ها انتخابات میگذرانند. در این جایها همه به جانب ما آواز میدهند. مراد را آوردم. خیلی کنی اینجا بیا با ننگ و ناموس. یعنی تو از دهه قرلی هستی؟ بله. یعنی بیشتر امامی همان دهه بودی ها؟ امامی به عقل. بیشتر مردم را با ما دشمن میکردی؟ حالا باشد مردم را با ما دوست میکنی ها؟ این کار با تو میزیبد امام. با من گوش کن. در دههتان محمد گفتنی شخص است. او را میشناسی؟ بله میشناسم. خب این آدم نامزدیش را برای سی گذاشته است. لیکن تشکیلات رئیس شدنی او را نمیخواهد. و دههتان رفته با آن ابله گویی که از فکرش گردد. او به گپ هم گوش میکرده باشه؟ گوش میکند، البته گوش میکند. تو هم امام و هم آدم تشکیلات. رو گفتم را اجرا کن زودتر. گوش کن به من گوش کن امام نغزکه گوش کن. اگر یگان کاری خطا کنی مادرت را مرده فکر کن. او را میکشیم دانسته باش. رو بکنون رو. انا همین خیل با آخر. بیا اینجا بیا به من گوش کن. تو هم رو غالب از پسش نظاره کن. این آدم باز یگان به عقلی نکند. اگر محمد راضی نشد به قتل رسان فهما. رو بکنون. خوب شده سینان. رو زودتر. آفرین. آفرین با تو. آفرین با تو. انشالله آمدند. خاله ای گوزه. خاله بخیر است محمد چی شد؟ خاله جان دردش سر شد زودتر آید. نه خود کی دردش سر شد محمد؟ خودی حاضر خاله جان زودتر. پدر می شود خاله جان. پسرم با دنیا می آید. نامش هم تیار. نامی پدرم را می گذارم. حسن. تو از کجا میدانی؟ شاید دختر شود. نه انشالله پسر می شود. حاضر می آیم پسرم حاضر. انتظار می شود. مبارک شود. تشکر خواهر. خفه نشو خواهر. تو را نشناختم. به فکرم از دهه نیستی. برفین از دهه آبی کلان است. بیا دخترم همراه رویم. بیا رفتیم بیا. زودتر خاله. حسن با دنیا می آید. زودتر خاله جان. آخر زودتر. تو چرا آمدی؟ او رفته یک اونجا انتظار شب رو. بایلش خاله جان. رفتم. دمیر سلام و بیرون برو. حامد از دستت یکم کار ناومد. برات از تک بینیت گریخته رفت. زینب را هم برد. تو همین تقریقا کرده میستی ها؟ مرا به غضب نآورید که بس کنید.
این سوار چی بود؟ نه چیزی نیست. از بازار بوز خریدم امید. بوز. تو این را یک سو گذارو به شهر رو و کاری کرده آنها را یاب. فهمیدی امید؟ اکا گویا که من نمیخواسته باشم. گویا که از زنده ماندن دشمن جانی من کسم باشم. یا خدای توبه. ایستد مرا هم انتظار شود. ایستد. آقای حمید یک دل ای رئیس من وقت ندارم بعد گپ پای لگ برا عذاب ندهید. ایستد آقای حمید. تشکیلات شما را میجوید. تشکیلات گفتی؟ باور کنید به شما چی که پیدارند. من با تشکیلات علاقه ندارم. آنها چی میخواهند؟ باور کنید من هم نمیدونم. آنها در اینجا. اگر خواهید رفته صحبت کنید. خب مایده شازی. از من چی میخواهی؟ سینان دختر و دامادتان را به شما میدهد. با من بیایید. چی؟ دختر و دامادم رو؟ البته. یا اینکه دشمنتان را کشتن نمیخواهید. با من آیید. سینان انتظار است. مایدش میرویم. روید دختور بگیر. فرصتی مناسب بیفته از اینجا گریختن لازم. طاهر اگر توانی خودت تنها گریز از اینجا گریز. طاهر تو را پرتفتن نمیروم. تو فکری مرا نکن طاهر. التماس میکنم زودتر گریز. پدرم حاضر می آید. نوش زینب. ها جونکم اینقدر زیباست. معقول شد. خیلی دوست رویکه. آیا من همسایه بیچنین دوست رویک میشده باشم؟ البته. چرا نمیشده ای؟ شکر جوانی سالیم و بردنی. رفته از محمد شادیانه گیرم. کنی زود رفته از محمد شادیانه گیری. گویه که حسن به دنیا آمد. زودتر. امکی محمد شادیانه کنی گپ زنید بیشتر یا اینکه دختر؟ بله حسن به دنیا راستی؟ تشکر امکی محمد. خدایا شکر سردار شدم. امروز به همه چای دلپور به همه چای بیارید. سردار شدم. خدا را شکر. با شما گفتنه دارم اکی محمد. مراد تو چرا با این خواهین ها همراه شدی؟ گپ رو دراز نمیکنم. تشکیلات نمیخواهد در انتخابات نامزدیتون را گذارد. فهمو؟ چرا؟ چی شده است؟ سوال ندهید اکا، سوال ندهید. این فرمان تشکیلات است، باید اطاعت کنید. تو را نمیدانم، لیکن من با گپی تشکیلات کار نمیکنم. اکا التماس گوش کنید، یک روی نکنید. با سرتون بالون نخرید، شما را میکشند. گوش کن مراد، خودت میدانی که من تو را احترام میکنم، اما من با گپ آنها کار نمیکنم و ذره هم از آنها نمیترسم. فهمیدی؟ به من اجازه، من رفته پسرم را، حسن جانم را به آغوش گیرم. اکا خاله جان دیدت من با شما گفته بودم پسر است. بله محمد درست. پسر مبارک شود. مبارک شود. شما راضی باشد خاله جان. آی تن اینجا بیا پلیدی به ناموس. او را به کجا میبرید؟ هی خالی این کار را نکن. تو کاردار نشو. خالی گفتم با تشکیلات زید ببرایی.
خودت کیستی؟ کیستی ها؟ خودت رو کی بشماری به ناموس؟ برای گم مگر نه ایران میپرانند. این کارو نکن. ما این خیلی مسئله نکرده بودیم. کارشار نشان گفتم. کسی که به تشکیلات وید میبراید میمیرن. ایستان نکوش من پسرم را بیرم. راگر میرویم. راگر گفتم. پیش درا کنی زودتر. زودتر. سالما سالینا برای چرا کشید پسرم رو بیانید یک بار ببینم. دورت پیدا کن بیارم. پسرم رو دیده نداشتم خدا جان. نبینی محمد پسرت رو نبینی. حسن جان پسرکم به پدر بابایم میرسی. نه تو سوزن خدا جزایت را دید. غضب خدا گرفتار شوید. خالد تو چی کار کردی؟ اگر با او با خوبی گم زدی میفهمید. تشکیلات ظلم نمیکنند. کسی بیگناه را نمیکشند گفته بودید. اکای محمد چی گناه داشت؟ من نمیدانم. سینان همیطور فرمود. فهما؟ نخواد تو همین درجه به انصاف باشد. بیچاره روی پسری نازادش را ندیده مرد. بسیار گپ نزن. راگر رفتیم. نه این طور نمی شود. گریز پینان شو. سربازان می آید. همه پراکنده شوید.
یک سنگ رو در کاغذ پیچونده پرتوفتن. شاید دام باشد، با دقت باش. سرژانت را حمایه کنید. در کاغذ چیزی نوشتن. در اینجا سراغ و شماره آدمان قرارگاه نوشته شده است. پدرم ناآمده گریست طاهیر. چقدر باقی موندنی عمرم معلوم نیست. لیکن تو کارهای زیادی رو باید انجام دهی. التماس زینب بس کن. شاید من به نزدیکی بمیرم، لیکن تو باید زنده مانی گریز. ایستد! رمزی مخفی رو گرد زنید وگر نمیپرانم. دختران به خدمت آمادن. این منم ایتن. نشناختی؟ شناختم، لیکن فرمان همین طور است. من بعد از همه رمز مخفی پرسیده می شود. فرمان سینان است. ها راست میگویی. خیر میلش رفته. یا خدایا. نغز آفرین. از یک نامزد و منافق خلاص شدیم. انا میخیل، دیگر هیچ کس جرأتی به تشکیلات سر بالا کردن را نمی کند. آفرین غالب. سینان کماندان ایتن آمد. بیاید آقای حامد. دیر باز مرگ دختران انتظار بودم. بیاید آقای حامد. خوش آمدید. خوش باشی سینان. آقای حامد، دختر و دامادتان همین پس جایند. کن من از یک داماد بذارم. او را میکشید یا زنده به زنده میگورانید. این کاری شما. به جای شما من میبودم تو را کشته تو می سگهایی ده میکردم. تسلیم شوید. سلاحایتان را باید. چی سربازان زود شوید. به آنها تسلیم شوید وگرنه آتش میکشایم. تسلیم شوید. از اینجا زنده برایم او را پوست میکنم. در جدیس میپرانم. پرون اخیر پرون. تسلیم شوید. شما را محاصره نمودیم. و کسانی که تسلیم میشوند ضرر نمیرسد. تسلیم شوید. در جایتان استعداد جانتان سر شدید مگر به کجا میگریزید؟ بیا گریزیم سینان. راست میگویی ایتن. دختر و معلم را گرفته میگریزیم. مرا حمایت کن ایتن. خوب شده است. ایتن! تسلیم شدگان ضرر نمیرسد. تسلیم شوید. پراندن. بیا زودتر. بیا بلا. تسلیم شوید. آمادان ایهاده شده. بره زودتر. شما باشد سربازان را پرانید. هوشیار باشید. زودتر گذارید. زود باشید.
باشید. دوید زودتر. خیریت که دخول به آخر رسید. من از اینجا باید گریزم. ایستا سلاحات را پارتا. من با اونها علاقه ندارم. یگان علاقه ندارم. میلش نجوم از جویا. خدا یگان علاقه با اونها ندارم. گذرید. زودتر. زود باشید. آفرین. آن دیدید سزای خاین آن همین است. راه گردید. زودتر راهتان را دوام دهید. با این احوال در انتخابات تشکیلات مغلوب می شود. انشالله به یگان مانی هم موفق می شویم. کی گفت که موفق می شویم جناب سبا؟ طرفدار کی بودن خلق معلوم است. در این حالت نقشه را عوض میکنیم. منطقه هایی که طرفدار دولتند باید فوراً نیست و نابود کرده شوند. انا این روی خط آدمانی که باید به قتل رسانده شوند. لیکن در اینجا نام دکتر طاهر و معلمه زینب هم است. نام رئیس ناحیه هم نوشته شده است. دیها به دیها گشته از احوال خلق پرسان می شود. سبب طرفدار دولت شدن مردم می شود. بله جناب سبا. دکتر و معلمه و رئیس ناحیه باید قتل کرده شوند. به جای آنها آدمان خودمان را میگذاریم تا مردم را به دولت دشمن سازند. اگر ما آنها را از بین نبریم آنها ما را از بین میبرند جناب سبا. درست میگوی جناب. من این رو فکر نکردم و باز چی خیلی که مصلحت کرده بودیم باید سربازان به دیها نمی اومدند، اما همه جا پر از سربازان است. نپرسید جناب سبا، نپرسید. آدمانمان از باوری برآمدند. دیگر چون پیشترا فرمان بردار نیستند. این آدم بیزار کرده است. 100 بار شود میکابم نیست. آخر ای خدا یگان تک در یگان جا نیست. السلام علیکم آقای شهباز. و علیکم السلام. رئیس ناحیه، وای خوش آمدید. هنوز رو صفا آوردید. خوش باشید. با خدا از آمدن تو خبر نداشتیم. اگر میدونستم با پیش تو میبرمونم. اینطور نگویید. هیچ گم نه. من همینطور. روز نیستید؟ مرحمت گذارید. نه نمی‌نشینم. برای مکتب آمدم. برای مکتب؟ مکتب تیار است؟ مالش بیاید رفته بینیم. البته میبینیم. حاضر میرویم. این از کجا پیدا شد؟ شد بچه ها بیایید این را خوب دارید. در اینجا ایسید. البته کمی بلندتر بردار. شد. انا همین خیل نقص. شما همین خیل میسید. مالش از یاد نجوم. شما راست ایسید. وقتی که رئیس ناحیه آمد همه یک جای خرسک میزنید. فهمو؟ خرسکی بلند میزنید. انا همیتر. فهمیده؟ انا همیتر. تو چیکار میکنی الدو؟ مکتب را تعمیر کردم. حاضر رئیس ناحیه آمده میکشاید. رئیس ناحیه میآید؟ رئیس ناحیه میآید. یعنی رئیس ناحیه و نزدی تو بر این یک چپون بی عقل میآید؟ البته. رئیس ناحیه میآید. خدایا میآید. خدا میآید. همه در جایش ایستاد. زودتر جایتان را گیرید. خرسکی بلند زنید بچه ها. خرسک زنید. خرسک زنید. سلام علیکم. خوش باشید. سلامت باشید.
خوش آمدید. خوش باشید. سلامت باشید. خوش آمدید. خوش باشید. سلام. اوه. خوش آمدید. سلام. سلامت باشید. خیر، همون آلدوی چوپون تویی ها؟ آفرین. معلم زینب در مکتبش تو رو خیلی تعریف کرده بود. خدا از شما راضی باشه. یعنی مکتب رو تنها خودت تعمیر کردی ها؟ نه جناب، این من با او کمک کردم. همینطور نه آلدو؟ آقای رئیس. آن قوطی ها رو با زمین گذارید بچه ها. نه اینجا گذار، اینجا گذار. آیا در بالاش گذار. شد. اینها همون لوازماتی که معلم زینب برای شاگردانش بسته. خدا از شما راضی باشد آقای رئیس. شما خوب هستید بچه ها؟ خوبه. آفرین. بسیار. آقای رئیس نوحیا مکتب را کشید تا این دستوریکان بدانش نبود. سلام، من قیزبون دختری رئیسم. اوه، براستی خیلی خرسندم. برای تعمیر مکتب منم کمک نمودم. سلامت باشید خانم قیزبون. سلامت باشید. آلدو، اینجا بیا. بگیر. تو برای کشادن مکتب سزاوارتری. این چه خیلی میشود آقای رئیس ناحیه؟ بگیر آلدو، شرم نکن. خوب میشود. گیر، رد نکن. بیا لطه رو ببر. وای، معلم زینب و دکتر طاهر را نمیبینم. آنها در کجایند؟ هوا خیلی خنک شد. راه گردید. زودتر باشد. زودتر باشد. زودتر. ایتن یره دار شده است. زود به دکتر خبر دهید. ایتن دکتر یلدوز را خبر کنید. ایتن طاقت کن. زودتر دکتر را جغ زنید. آنها را گروگان گرفتیم. برده در اگان جای محکم کنید. برید. زینب، او را سر ده. زینب بیا. راه گردید. در راهید. درشان را محکم کنید. روید، پراکنده شوید. از پسی کارتان شوید. بکن در اینجا پاسمون میسته. خوب شد سینو. روید، همه از پسی کار را شود. اینجا بی خطر است؟ بله، بی خطر است. نترس. چی گپ شد سینو؟ به ما حمله کردند. دوید زودتر. چی خیل شد سینو؟ هجوم ناگهانی بود. مجروح در کجاست کماندان؟ او در درون است. آدمان زیاد ما را کشتند. ایتن باشد یره دار شد. مجروح شدن او کاری خوب نشد. چرا این خیل شد؟ من نفهمیدم. سربازان بناگاه به قرارگاه هجوم کردند. ایتن چشمانت را گشا. ایتن چرا نگاه کرده ایستادی؟ تیر را از بدنش برار. نمیتوانم. تیر در جای خطرناک است. اگر یگان خطا کنم او میمیرد سینون. تو چه خیلی دختری ها؟ این وظیفه من نیست. برای تیر را برآوردن جراح لازم است. خودت رو چه خلیص میکنی زینب؟ قوتم نمونده است طاهر. در را کشا. کنی زود باش. زود. یک طرف بیز. رو اکنون.
مرکز دکتر تو با من لازم میشوی سرده شیر در جایت احمق با او نراست دکتر اینا با کار با من میبود حاضر تو را میکشتم لیکن با من در کاری حالی ایتین خوب نیست او را صحت میکنی خواتیر نشو زینب راه گرد زود راه گرد کمی پیش درا گذر دکتر یک طرفی است درا او را صحت کن دکتر فهمیدی؟ از اینجا همه رو برار سینان برایت همتون برایت زودتر سینان خودت هم برو دکتر تو هم برو سینان اگر با ایتن یگان حادثه شود سینان تو را هم از مرگ نجات داده بودم فراموش کردی میلش در حال جراحی کردن لازم سلیمه طاهر سلیمه تو در اینجا چیکار میکنی؟ درد همان دکتر نبود مادرم از بیماری مردند مرا میدونی از کینه و نفرت زیاد به کوه برآمدم با آنهایم تو خودت در اینجا چیکار میکنی؟ قصه دراز از سلیمه نقل کردنش وقتی زیاد را میگیرد نام رمزی هم اکنون یلدوز است نه اینکه سلیمه با اینجا برای حفظ وطنم آمدم تو چی؟ تو در اینجا چیکار میکنی؟ چی میکوبی؟ اما کرافی چی شد قزبان؟ سربازان آقای حمید را سناتور گمان کرده دستگیر کردن نه سربازان میآیند رئیس آقای حامد را دستگیر کردند تو چی ها میگویی؟ اکمه رو دستگیر کردم کماندان او سلادار نیست برادری من است شاید حق باشه لیکن برادرتان رو در قرارگاه سلاحداران یافته دستگیر کردید بپرسش او را رها کردن نمیتوانیم آقای کماندان قربانتان شوم به خدا من سلادار نیستم من از همین دهم همه ما رو میشناسند با تشکیلات یگان علاقه هم ندارم من از روی قانون عمل میکنم خفه نشوید بچه ها راه کرده میروید اکا اوخی یگان کل کنید اکا آقا ما رو میبرم رئیس همین خیلی میستی یگان کل کن آخه شما چی ها میگویید؟ از دست من چی میآید؟ آقای حمید رو در قرارگاه سلاداران دستگیر کردن یگان چیز گویم مرا هم گرفته میبرند یک نشوید بیایید اینجا بیایید صحبت بکنید روید و خونه هاتون روید پراکنده شوید خوب شد پسرم از او نجات یافت یعنی با دختری دشمنی جانیت خانه دار شدی عرف و عادت 1000 ساله را پایمال کردی بله وقتی که همراه همسرم به شهر گریختن میخواستیم سینان ما را دستگیر کرد برای همین اینجاییم از این برمیآید که اگر سینان تو را به خسارت سپارد بله آقای حمید ما را میکشد از شما صدای نمیبراید چیکار کردید؟ خواطر نشو سینان ایتین صحت میشود نقص دکتر نقص کارم تمام شده باشد بعدی برمیگردیم آقای حامد را انتظار است او رو بسیار انتظار نمیکنیم ها؟ سینان این کار را نکن ما را رها کن که رویم زینب سخت بیمار است به من احتیاج دارد اگر میرم او هم میمیرد اوف خیلی زیغ شدم نمیتوانم دکتر این دفعه رهایی نداری میمیری بسیار گپ را دراز نکن حاضر عزرائیل از تو بیزار شده بگذار جانت را گیرد
کنی راه گرد دکتر رو از اینجا نبرار سینون. او باید اینجا ماند. چرا میمانده است؟ جراحی دشوار گذشت. باید یک چند ساعت با بیمار باشیم. یک خطاگی میتواند سبب مرگش شود. از این رو او باید اینجا ماند. خوب میلش. سینان قماندان ها اومده در مرکز تو را انتظارند. فهما چتین آمدم. سلیما با ما کمک کن که از اینجا گریزیم. سلیما خواهش میکنم آخرین امیدمون توی حیف تو بر این جنگاوری ناعهده برآ. دچار هجومی ناگهانی شدیم قماندان. معلوم می شود که سربازان مکان ما را پیشکی می دانستند. کدام خائن با سربازان همکاری می کند. آن خائن را می یابم. سربازان را هم با آنها دام گذاشته انتقام می گیرم. با کارهایی که به تو دخل ندارد کاردار نشو سینان. برای انتخابات رفت اقدام جمع کن. ابله بیهنر. خوب شده است قماندان. چتین آدمانت را گرفته و سینان کمک کن. با چشم قماندان. با چشم قماندان. سینان لبای قماندان. تشکیلات فرمان نو فرستاد. این آدما در حال به قتل رسانیده شوند. اطاعت. در اینجا رئیس ناحیه هم هست. دکتر و معلمه دهه آبی کلان هم هستند. البته برای آنها حکم قتل برآوردند. دکتر و معلمه را مرده حساب کنه قماندان. طاهر با سلیما همراه خونده میگویی، هم کورسم است میگویی. پس چرا او به ما کمک نمی کند؟ سلیما خیلی دیگر شده زینب. برای آنکه یک دکتر سبب مرگ مادرش شد دولت را دشمن اعلان نموده به تشکیلات همراه شد. هر دوی شما بیمار رو به دیگر حجره برید. مایلش. کنی اینجا بیا. اسبم را دار لجامش را گیر. اسبم را دار. دکتر ابله رزیل اینجا. دکتر در کجایی؟ مار زنده نمیگذارم. گرخته است. ابله گرخته است. مار زنده نمیگذارم. در کجایید؟ در کجا میگردید؟ حیوانهای بی عقل در کجا میگردید؟ اینجا بیایید. به ناموسا اینجا بیایید. اینجا بیایید. زودتر باشید. اسیران در کجایند؟ در کجا میگردید؟ نابکاران اسیران گریختن. در کجا میگردید؟ در کجا میگردید؟ دم شوید. از نظرم گم شوید. چتین آدمان را گیر از پسشان میشویم. زود باشید. وقتی دکتر و معلمه رسیده است از دست من رهایی ندارید. شما را با جهنم میفرستانم. طاقت کن زینب. برخیز. کمی دیگر راه مانده است. با دهه قرالی قریب که رسیدیم. حالا هم باوریم نمی آید که نجات یافتیم.
بیایید زودتر بیایید زودتر سلیما تشکر. راست با همین راه روید به دهه قرلی میرسید. رئیس آنچه آقای عارف پدری من است. او را یابید. رفتیم زینب رفتیم. سینون چرا اینقدر به غضب آمدی؟ بگذار گریزند. دعوای خونین با تشکیلات چی علاقه دارد سینون؟ من به دعوای خونین کار ندارم. تشکیلات برای دکتر و معلم حکم قتل برآورده است. تشکیلات حکم قتل برآورده است؟ خدایا من به تشکیلات خیانت کردم. آماده ایم سینون. راه گردید. زود باشید. رفتیم. راه گردید. میرویم. زودتر. زودتر باشید. های امامی خوابالود، تو چرا ایستاده ای؟ تو هم با ما میایی؟ دیدی که با گپ کار حل نشد. کنی راه گرد. راه گرد. زودتر. سینون چی گپ یلدوز؟ دکتر طاهر گفته بود که باید به شهر رویم. برای به شهر رفتن باید از دهه قرلی گذرند. زینب بیمار است. از این رو امروز رفتنشان غیر امکان است. راست میگویی؟ دهه قرلی ها؟ بله سینون. نقص. با اینجا تکیه کن. من حاضر. مرحمت. خونه رئیسی ده همین است؟ بله، رئیس این ده من هستم. ما را دخترتان سلیمه فرستاد آقای عارف. سلیمه؟ با آدمونی تشکیلات مونن نیستید. در اصل ما از تشکیلات نگریزیم. من دکتر دهه آبی کلانم. همسرم باشد معلمه هست. سلیمه گفت که پدرم به شما کمک میکنند. امک جان سینون از پسمان. سینون؟ اکا جان ایستید. السلام علیکم. و علیکم السلام. همدردی مرا قبول کنید امک جان. سلامت باش دادار. آدمانتان در کجایند؟ سلاحداران به ما هجوم کرده. 2 سرباز را به قتل رساندند. پلیس ها آمدند. آدمان هم برآمده رفتند. امک جان در بین آنها یگان دختری جوان را از دهه آبی کلان بود. ها بله. آن دختر همراه یک زن به دهه قرلی رفتند. این دهه قرلی در کدام طرف است؟ آنا در آن طرف. تشکر امک جان. دهه قرلی همینجاست امام؟ بله همینجاست. تو امامی مردمی ده به گپت گوش میکنند. زود رفته در کجا بودن فراری ها را فهم. بعد آماده با ما گوی. کنی رو زودتر. شما هم از پسش روید. با من گوش کنه. در همینجا انتظار میشوید. روید. به فکرت در دهند سینون. شاید گریخته رفتند. نباید گریخته باشند. زیرا معلمه بیمار است. انیق در همین دهند. با فکرم همسرت بیمار است. بله امک. اگر از سینون نجات یابیم با بیمارخانه شهر میرویم. تو کمی استراحت کن دخترم. اگر سینون به ده آید هم خاطر نشوید. من شما را پنهان میکنم. بعد برای به شهر رفتن به شما کمک میکنم. خدا از شما راضی باشد امک جان. رئیس! ها رئیس! کسی آمد؟
خاطر نشوید خانم. گوزل است. او آدمی باورناک است. مهمان دارید رئیس؟ آنها بیگانه نیستند. خوش آمدید. خوش باشید. خوش باشید. بخیر است خانم گوزل. خبر رسید که رئیس ناحیه به خانه محمد می آمده است. بیایید رئیس، شما نیز طفل نوزادش را صاحبی کنید. بیا رفتیم. شما روید، من دیگر طاقت دیدن این غم و درد را ندارم. اینجا را چون خانه خودتان دانید. سلامت باشید امک عارف. خیر معلش. آقای عارف، من هم با شما رفته رئیس ناحیه رو دیدن میخواهم. تو دیوانه شدی طاهر. با بیرون نبرو. همسر درست میگوید. جاسوس های تشکیلات در همه جا هستند. راست، لیکن شاید آن کس به ما کمک کنند. تنها آن کس میتوانند ما را از اینجا رها کنند. رفتیم. زودتر رفتیم. تو کیستی؟ من مهمانی خاله گوزلم. شما پسرشون هستید همین دفر؟ مادرم در کجایند؟ پسرم مراد. در حسرتی رویت بودم. بیا نیشی از دیدارت سیر شوم. وقت ندارم مادر. مرا در بیرون انتظارند. دکتر و معلم را میجوییم. خواستم یک بار شما را هم بینم. نروم خوب نمی شود. دکتر و معلمه گفتید؟ بله. دکتر و معلمه دهه آبی کلان. خدا مددگارشان باد. تشکیلات برایشان حکم قتل برآورده است. اگر آنها را دیدید گویید که از اینجا گریخته روم. ایستا پسرم، با قاتلانی محمد کجا می روی؟ چرا با آنها همراه شدی؟ مجبورم مادر، وگرنه به شما ضرر میرسانند. من به این هم مردم. از روزی رفتنت مردم. ایست مراد. خداوندو، خودت پسرم را نجات ده. سلاح داران. رفتیم. هیچ کس نیست. رفتیم. نیست. رفتیم. از دست این خائنان تنها کشتن می آید. هر نفری به آنها سر بالا می کند او را به قتل می رسانند. همدردی مرا قبول کنید. خدا از شما راضی باشد. تشکر. اپا من به شما قول می دهم که دولت شما را صاحبی می کند. به شما معاش می دهد. من باشم برای تربیت فرزندتان کاری از دستم آمده را می کنم. خدا از شما راضی باشد. تشکر. خوش آمدید آقای رئیس. خوش باشید رئیس، خوش باشید. شناسنامه محمد را به من روان کنید. هر چیز زودتر به همسرش نفقه دادن است. مایلش آقای رئیس. آقای طاهر، سلام. شما در اینجا چی میکابید؟ به شهر میروم. ایستید صحبت میکنیم. بار دیگر همدردیم را قبول کنید. سلامت باشید. خدا یارتان. همدردیم را قبول کنید. همدردیم را قبول کنید. به دهه آبی کلان رفته بودم. بعضی چیزها را به من نقل کردند. راست است که همراهی معلم زینب دهه را ترک کردنید. متاسفانه راست است. من به این راضی نیستم. نشسته صحبت میکنیم. معلم زینب در کجایید؟ او در خانه من است آقای رئیس. رئیس، مرا به خانه‌تان برید. البته مرحمت گذارید. میرویم بچه رفتیم. شما دیگر محافظ ندارید؟ نه. اگر محافظان زیاد باشند مردم دیگه ناراحت میشوند و هم خلق آزادانه فکرش را بیان کرده نمیتواند. آقای رئیس، سلاحداران در دهان با دقت باشید. فهمیدم. مایدش. اینها کجا شدند؟
آدمانمان آمدن قماندان. آمدند. چی شد؟ فراری ها را یافتید؟ در دهه نیستند. کسی آنها را ندیده است؟ این ناممکن است. انیق در همین جایند. خانه ها را یک به یک میکابیم. به دهه در آمدن خوب نمیشود سینان قماندان. زیرا رئیس ناحیه هم همین جاست. رئیس ناحیه در دهه است؟ بله سینان قماندان. زنگ میزنم. کنی ببنده. سینان مرا میشنوی سینان؟ سینان گوش میکند. خبر رسید که رئیس ناحیه به دهه خرالی میرود. میدانم. من در همین دهه‌ام. فرمان را میدانی سینان؟ میدانم. خبر رسید که سربازان هم به همون دهه میروند. 3 ساعت پس آنجا میشوند. تشکیلات نیز کردن آنها را میخواهد. فهمیدم. گیر چتین. چی؟ سربازان میآیند؟ بگذار آیند. با یک تیر 2 نشان میزنیم چتین. اول رئیس ناحیه را به قتل میرسانیم و بعد از سربازان قصاص میگیریم. راه گردید به جستجوی رئیس ناحیه میرویم. کنی زودتر از پس من. زودتر بیاید. زودتر باشید. رفتیم. با تو چی شد دخترم؟ چرا غمگین شدی؟ خلا جون، فراری هایی که تشکیلات در جستجویشون هست. دکتر اکم با معلمه انگل می شود. نه خود تو راست میگی؟ تشکیلات آنها رو به قتل می رسونده است. مبادا اگر دستگیر شوند خدا نشانه دهد. اکنون من چی کار میکنم؟ کی میداند آنها در کجایند؟ گریه نکن دخترم. دستگیر نمیکنند. آنها در جای بی خطرند. شما از کجا میدانید؟ به فکرم مهمونانی در خانه رئیس دیدم آنها بودند. با من گویید. خانه رئیس در کجاست؟ ایستو دخترم، ایستو. به بیرون نبرو. خلا جون، او اکم است. تشکیلات رو میکشد. من نمیخوام که شما از دهه روید. مردم این منطقه به شما بر این دکتر و معلم احتیاج دارند. من با پدرتان گفتگو میکنم معلم زینب. وقتی دولت این را خواست دعوای خونین به آخر میرسد. تشکر زیاد آقای رئیس. پیش از به اینجا آمدن به دهه آبی کلان رفتم مکتب را گشادم. کودکان معلمشان را انتظارند. من هم مکتب و شاگردانم رو خیلی پسماند شدم. لیکن آقای رئیس، زینب بیمار است. ما باید حتما به بیمارخانه شهر رویم. مایلش، من شما را به شهر میبرم و بعد آمده با آقای حامد صحبت میکنیم. زیغ نشوید. خدا از شما راضی باشد آقای رئیس. وظیفه همان. رئیس، برای دخترتان را از کوه آوردن کوشش به خرج میدهیم. من این را میخواهم، لیکن نمیدونم میآید یا نه. مادرش بیمار بود. در این نزدیکی ها بیمارخانه نیست گفته از همون روز با دولت دشمن شد. برای نجات سلیمه یگان علاج مییابیم. خیر، من باید به یک انشاهات روم. خواهش میکنم شنید. بعد 2 ساعت آمده شما را میبرم. شما را انتظار میشیم آقای رئیس. خب رفتیم. شما میرویم. خودتان را احتیاط کنید آقای رئیس. خواطر نشوید آقای عارف، خواطر نشوید. بیایید رفتیم بچه ها، میرویم. اجایتان را جنبید. دکتر سینون زود پینهان شوید. رفتیم زودتر. رئیس ناحیه، چی اینجا رو خانه خودت فکر کردی که اینطور آزادانه سیر و گشت میکنی؟ در اینجا چی میکابی ها؟ زودتر بیا زودتر. برید اینها را با میدان ده برید. زودتر باشه، زودتر با من بیایید. رئیس، رئیس، تو برای چی گریختی رئیس؟ وای من در خانه کار داشتم. بغیر از این من نخواستم که شاهد جنجال شما باشم. و معلمه دهه آبی کلان از تشکیلات گریختم. شاید به همین دهه آمدن. تو نمیدونی آنها رو ندیدی رئیس؟ آنها در همین جاها پیدا نشدن. من هیچ چیز خبر ندارم. همه خانه ها را یک به یک میکابیم. آنها را حتما مییابیم رئیس. مایلش سینون، چی خیلی که خودت خواهی؟ رئیس، همکاری میکنیم. با سربازان دام میگذاریم رئیس. چی خیلی دام؟ میفهمانم. اول رفته
مردم ده را در میدان جمع کنی مرگ رئیس ناحیه را تماشا کنند. سینان چرا او رو میکشی؟ رئیس ناحیه باید بمیرد. رفتم رئیس، بیا رفتم. چی شد سینان؟ کسی سلفید ها؟ آواز از خانه همسایه بود. در اونجا یک پیرزنی بیمار زندگی میکند. با فکرم او سلفید. خب بیا رفتیم. با من بیا. رفتیم سینان. با من بیا. رفتیم. رئیس بیا زودتر بیا. با من گوش کن رئیس. تو را در میدان ده انتظار می شوم. از خاطر نبرا زود باشد که آرا گردید. میرویم. خوب شده است. اکا نیستند. او برفین است. به فکرم گریختند. برفین اکا اکا جون خدا رو شکر. خواهرکم تو در اینجا چی کار میکنی برفین؟ وقتی به ده برگشتم سیلادارم به اتوبوسم هجوم کردم. یک زن مرا به خونه اش آورد. یلمز در شهر تو رو میجست. مرا میجست؟ به نزدش رفتن نتوانستم. زینب توی و برفین در ته خانه پنهان شوید. تو با کجا میره طاهر؟ سینان گفته بود که بعد از کشتن رئیس ناحیه به سربازان دام میگذارد. طاهر نرفت. اکا شما نمیدونید تشکیلات برای هر دویتان حکم قتل برآورده است. هر کجای شما را یابند به قتل میرسانند. حکم قتل؟ طاهر نروید اکا. مرا مجبور کردی. از جانم سیر کردی. خودت این را خواستی نهاد. پس از تاریک شدن هوا تو را از بالای تپه میپرتایم. نیست و نابود میشوی. جانم خلاص میشود. بوزی خبر کش. بچه ها از این خائن بیناموز چشم نکنید باز نگریزد. پروا نکنید امک. او چیکار میکنیم آقای رافع؟ برای نجات ناموس آیشه شب او را از بالای تپه میپرتایم. نیست شود. فهمم. به فکرم او را در آغیل نگاه می‌دارد. اهل دهه قرالی به من خوب گوش کنید. قدرت تشکیلات را با چشم خود بینید. اینها آدمان دولتند. دشمنند. انا همین دشمنانی در رو برویتان استاده قصد جان و مالتان را میکنند. ما و شما را با هم دشمن میگردانند. با آنها نرس. مرا پرا. نوبتی تو هم میرسد. خزید همه‌تان خزید زودتر. خزید گفتم به من گوش کنید. تو چی کار کردی سینان؟ در دهه‌تان دو فراری پنهان شده است. دکتر و معلمه دهه یابی کلان. کسی که آنها را پنهان کرده باشد زود رفته به اینجا بیارد. سینان با تو گفتم و باز میگویم هیچ کس آنها را ندیده است. خب اینطور باشد. به سخنان آقای امام
و رئیس ده گوش کنید. به شما گفتنی ها دارم. کنی سر کنید. برادران، دشمنان ما به ده همون سربازان رو فرستادند. سربازان الکی به راه برآمدند. همتون مسلح شوید. ما سربازان می جنگیم. تشکیلات هم این رو می خواهد. فرمان تشکیلات هست. سربازان را نابود می سازیم. هممون یک جایش را به آنها دام میگذاریم. با سینان گپ دارن. چه گپ باشد؟ به تلفن جواب ده. سینان قماندان، تا رسیدن سربازان 2 ساعت مانده است. فهما سینان آنها را پیشواز میگیرد. سربازان در مسافه 2 ساعت راهند. سینان روید، زودتر روید. سلاحاتون را گرفته بیایید. زودتر. روید برادران. به هر خلق و وطنمون تلاش می‌ورزیم. سلاحاتون را گرفته بیایید. روید. باز آدم یاب رئیس. سینان اعتراض نکن، وقتمون تنگ است رئیس. رو زودتر. رفته آدم یاب. خانه به خانه گشته همه را جغ زن. رو اکنون. آقای عارف، چی طور اجازه دادید که مردم ده با سلاحداران همراه شده و سربازان دام گذارند؟ کاری کرده سینان را با رئیس ناحیه دیدی دکتر. دخترم در کوه است. نمیخواهم که او را کشم. چاره دیگر ندارم دکتر. پیراهی تقدیر. فیلم سال 2012 در مرکز پرودیوسری سیما پروداکشن از ترکی به تاجیکی ترجمه شد.